خبرها حاکی است که مولوی مجیب الرحمن انصاری در سخنان تازه‌ای گفته است که طبق بررسی‌هایی که وی با همکاران ریاست امر به معروف طالبان در ولایت هرات انجام دادند، دریافتند که دکترانی که از دوره‌های شوروی تا ختم دوره جمهوریت مردم را ختنه کردند، در هنگام ختنه نمودن نعره تکبیر سر نداده و لذا این ختنه‌ها ناقص است. و صراحتاً گفته است کسانی که در 40 سال گذشته در نبود سایه حکومت اسلامی توسط دکتران سکولار، بیدین، بیریش، بینماز و نیکتای پوش بر روش یهود و نصارا ختنه شده بودند، و والله قسم که ختنه‌های همه آنان ناقص می باشد. انصاری گفته است که همکنون از بزرگان امارت اسلامی می‌خواهم تا همه مردان و بچه‌هایی که در این 40 سال و زیر پرچم شوروی، امریکا و غلامان حلقه به گوششان ختنه شدند را جمع‌آوری کرده و دوباره و طریقه اسلامی ختنه نمایند.